سلام بچه‌ها، خیلی خوش اومدید به چنل بهترین نسخه من، جایی که ما سعی می‌کنیم هر روز کوچیک کوچیک یه قدم به بهترین نسخه خودمون نزدیک‌تر بشیم. توی این پلیلیست بنده سعی کردم که خلاصه کتاب قدرت شروع ناقص رو براتون ارائه بدم و این کار رو مثل خود نویسنده کتاب آقای جیمز کلیر سعی کردم که موضوعی ببرم جلو و فصل به فصل بریم جلو. و اولین عنوانمون این هستش که قانون 80-20 کجاها جواب نمیده، ولی خب بهتر به نظر من، البته بهتر اینه که اول با خود قانون 80-20 آشنا بشیم، نقاط قوتش رو بشناسیم تا بعد بفهمیم که خب حالا کجا این قانون جواب میده، کجاها جواب نمیده. خب حالا برای اینکه بهتر بتونیم قانون 80-20 رو بشناسیم، من در نظر گرفتم که دو تا مورد رو در موردش توضیح بدم. یکی این که خب اصلا چی داره بهمون میگه و یکی دیگه این که مبدأش کجا بوده، چطور به وجود اومده. قانون 80-20 اولین بار توی سده 20 میلادی داخل ایتالیا به وجود اومده، هنگامی که آقای پارتو که حالا به افتخار ایشون اسم دیگه این قانون رو قانون پارتوی اصل پارتو هم گذاشتن، یک جامعه شناس و اقتصاددان ایتالیایی داشته روی نحوه توزیع ثروت داخل ایتالیا مطالعه می‌کرده و متوجه شده که 80% زمین‌های کل ایتالیا فقط تحت مالکیت 20% مردم هستند و بقیه 80% مردم فقط 20% زمین‌ها رو دارن و این خیلی براش جالب اومده و اینو مطرح کرده، ولی خب توی زمین‌های دیگه هیچ استفاده ازش تقریبا نشده. و دفعه بعدی که این مطرح شد و اینقدر بهش پرداختن، توی دهه 1940 آقای جوزف جوران، یک کارشناس مدیریت کیفیت، این قانون رو آورد و داخل مدیریت هم اجرا کرد و دید که جواب میده و اینطوری بود که این رو خودش به اسم اقلیت حیاتی نامگذاری کرد. حالا چرا اقلیت حیاتی؟ به خاطر اینکه قانون داره بهمون میگه که اولویتمون چیه و داره بهمون میده که 80% نتایج تنها از 20% کارهایی که داریم انجام میدیم یا ورودی‌های دستگاهمون، حالا چه کار کردنه چه هر چیزی هست، به وجود میاد و اون 80% بقیه تلاشمون در واقع یه چیز الکیه که داره برای 20% نتایج میجنگه و این یه جوری به ما کمک میکنه که بتونیم اولویتامون رو بهتر بشناسیم و بتونیم مدیریت خیلی بهتری انجام بدیم برای چه زمانمون، چه انرژیمون، چه ثروتمون و توی خیلی جاها میتونیم اینو ببینیم. حالا بعضی جاها با درصد کمتر و بعضی جاها با درصد بیشتر. بذارید براتون یه مثال بزنم. در نظر بگیرید که شما یک فروشگاه لباس دارید. خب 80% فروش شما معمولاً برمیگرده به اون 20% مشتری‌های وفاداری که همیشه میان از شما خرید میکنن، یا این که برمیگرده به اون روش فروشی که شما همیشه استفاده میکنید. و حالا مثلا اگه شما به پاخور مغازتون، یعنی موقعیت مکانی که واقع در اونجا بوده، توجه نکرده باشید، خب میبینید که اون قضیه و اون براتون اولویت نباشه، خب میبینید اون قضیه توی 20% نتایج 20% فروشتون تاثیر داره، بقیه چیزا توی 20% تاثیر میذاره و این خودش نشون دهنده اینه که خب پس من باید خدمات بهتری به مشتریای وفادارم ارائه بدم، از دستشون ندم، سعی کنم که بقیه افرادم به مشتریای وفادارم تبدیل کنم و این تمرکز کردنه خیلی کمک میکنه که وقتی ما توی مسیری هستیم بتونیم اون و بخوایم البته ادامهش بدیم، خیلی کمک اون میکنه که راه بهتری رو پیدا کنیم و راحت‌تر با بهره‌وری بیشتری تو اون راه حرکت کنیم. خب تا اینجای کار یکی گفتیم که قانون 80-20 از کجا میاد و مبدأش کجا بوده، چی داره بهمون میگه. یکی این دیگه این که یه مثال زدیم راجع به اینکه کجا میتونه به ما کمک کنه و نقطه قوتاش چیه. ولی خب آقای جیمز کلیر توی این کتاب تاکید داشتن که این قانون کجا جواب نمیده، اصلا سرتیتر این فصل هم همینو گذاشتن. این قضیه رو چجوری برای ما توضیح دادن؟ با یه داستان از زندگی خانم آدری هپبورن، بازیگر فیلم‌های سینمایی و شوهای تلویزیونی خیلی زیاد و مشهور. Former Academy Award winner, Miss Audrey Hepburn. حالا
حالا داستان چیه؟ خانم آدری هپبورن توی دهه 1950 با بازی کردن داخل فیلم رومن هالیدی اسکار میبره، شروع شهرتش بوده و تا سال 1967 ادامه دار بوده این قضیه و با کمدی‌های عاشقانه‌ای که بازی میکرده کلی شهرت کسب کرده. ولی خب بعد از اون سال فقط 5 بار توی تلویزیون و فیلم‌های سینمایی میبینیمش. خب چه اتفاقی افتاد؟ ایشون وارد عرصه جدید شد، کمک کردن به کودکان داخل یونیسف و تقریباً 25 سال ادامه داد این رو تا جایزه نشان افتخار آزادی ریاست جمهوری آمریکا رو بگیره. National Children's Emergency Fund. America is proud to honor Audrey Hepburn, a star whose light is reflected not only on movie screens, but in the bright smiles of children around the world. Audrey Hepburn could not be with us today. این رو گرفت و همه اینجوری شدن که واو، چطور ممکنه که یه نفر اینجوری تغییر رویه بده، راهش عوض کنه و تو 2 تا زمینه موفق باشه. ولی ما اصلا اصل صحبتمون یه چیز دیگه. دقیقاً همین جایی که تغییر روند صورت میگیره، یعنی تو سال 1967 خانم آدری هپبورن از قانون 80-20 استفاده نمیکنه و دلشو میزنه به دریا و یه ماجراجویی جدید شروع میکنه. خب این قضیه چی داره به ما میگه؟ در واقع دستو گذاشته روی نقطه ضعف قانون 80-20. این که قانون 80-20 هیچ وقت به آینده نگاه نمیکنه یا که آینده جدید، همیشه بهت میگه که گذشته تو بهینه سازی کن و توی آینده استفادهش کن و نمیذاره که تو یه راه جدیدی رو شروع کنی. در واقع خانم آدری هپبورن اگر میخواست که روی قانون 80-20 حساب باز کنه، ازش استفاده کنه، باید توی کمدی عاشقانه های خیلی بیشتری بازی میکرد و اصلا نباید از سینما خداحافظی میکرد. ولی خب این خانم نشون دادن که توی هر کاری که بخوای و تلاش کنی میتونی موفق بشی. کما اینکه توی همون شغل جدیدشون که کمک کردن به کودکان، یک مددکار اجتماعی بود، تونست نشان افتخار آزادی ریاست جمهوری آمریکا رو تو سال 1992 ببره و نشون بده که اوکی، من 25 سال طول کشید که این کار رو انجام بدم، ولی میتونم تو جفتش میتونم موفق باشم و این که من بخوام یه راه جدیدی رو شروع کنم ملزم به شکست نیست. حتما دلیلش این نمیشه که من شکست خوردم. و نکته‌ای که تو آخر فصل مطرح کردن آقای جیمز کلیر این بوده که نگاه کنید از سال 1967 تا سال 1992 یک فاصله خیلی طولانی که خانم آدری طول کشیده که تو این کار جدیدش که شروع کرده حرفه‌ای بشه، بهتر بشه و تبدیل به بهترین توی سال 1992 بشه. و این دقیقاً یکی از مشکلاتیه که ما زمانی که میخوایم یه کار جدیدی رو شروع کنیم داریم، اینه که ما نگاه میکنیم میگیم من این کارو خوب نیستم به اندازه اون کاری که قبلا داشتم انجام میدادم، این به خوبی بقیه کارهایی که تا حالا انجام میدادم نیست. خب نه، دقیقاً مسئله اینه که نبایدم باشه، تو تا حالا اون کار رو انجام ندادی. اگه بخوای که تو اون کار خوب باشی ملزم به اینه که وقت بذاری روش و شروعش کنی. همونجوری که وقتی تو میری داخل یک باشگاه ورزش و شروع میکنی اولین روز وزنه زدن، قطعاً 3 ماه دیگه اون وزنه‌های اون روز رو نمیزنی و خیلی وزنات سنگین‌تر میشه. وقتی شروع میکنی به درس خوندن ممکنه که احساس حماقت کنی. وقتی شروع میکنی به ورزش کردن ممکنه که احساس ضعف کنی. ولی دقیقاً مسئله اینه که اگر بخوایم یه کار جدیدی رو شروع کنیم نباید از این بترسیم، به این نگاه کنیم و برگردیم به گذشته خودمون و برگردیم به عقب. فقط باید بریم جلو و تلاش خودمون رو ادامه بدیم. بچه‌ها این فصل اولی کتاب شروع ناقص نوشته آقای جیمز کلیر بود. اگر به محتوای توسعه فردی علاقه‌مند هستید خوشحال میشم که از ما حمایت کنید با لایک و کامنت و سابسکرایب، و اگر نظری، انتقادی، چیزی داشتید هم من میشنوم. تا فصل دوم و قسمت بعدی، خداحافظ.